قاعده 55 توحید و شرک در ذبح را بدانیم. و یکی ذبح توحیدی هست و یکی هم ذبح شرکی. ذبح توحیدی کدام یکی است؟ ذبح توحیدی ذبح را میگن که مطابق هدایات قرآن عظیم الشان باشه. قرآن عظیم الشان بر ما و شما هدایت میده از نگاه اعتقادی و قرآن عظیم الشان است که فصل لربک وانحر. فصل پس نماز بخوان. سعی کن فعل امر است، واجب اعتقادی هست که تو نمازت خاص برای الله بخوان. فصل لربک، پس نماز بخوان خاص برای ربت، برای پروردگارت. وانحر، و نحر کن. نحر در اصل ذبح کردن شتر میگن و نحر تمام ذبح کردن حیوانات اینجا شامل میشه، حیوانات و پرنده ها. پس همین قسم که نمازت خاص برای الله میکنی، همین ذبیحیت چی حیوان باشه چی پرنده باشه این هم خاص برای کی بکن؟ برای الله بکن. چرا واو عطف شده سر چی؟ سر فصل. حکم قبلی دهی هم شامل میشه. با این اساس از نگاه عقیده اسلامی است که انسان مسلمان عقیده توحیدی همی است که حیوان خود یا پرنده‌ای که داره ایره به نام الله و به طرف قبله، روش به طرف قبله باشه، به نام الله ایره ذبح میکنه. اگر این حیوان به نام کدام مخلوق ذبح کرد، اون مخلوق در عبادت الله شریک کرد، آیا ذبح عبادت است؟ بله. چرا؟ نماز عبادت است نیست؟ اینجا گفته فصل لربک وانحر. پس نماز هم عبادت است، ذبح کردن هم چی است؟ عبادت است. اینال اگر کسی یک حیوان در مقابل یک انسان زنده یا در مقابل یک انسان مرده یا در مقابل یک مخلوق یا به نام یک مخلوق ذبح میکنن، در اینجا اون مخلوق با الله چی کرد؟ شریک ساخت. چرا؟ شرک در عبادت همی است که مخلوق را در عبادت خالق چی کنه؟ کسی شریک بکنه. خب آل علامه ابن کثیر رحمه الله در تفسیر امی آیت شریف چی میگه؟ میگه نماز و ذبیحت را مخلصانه برای الله ادا نما، زیرا مشرکین برای بتها عبادت می نمودن و به نام بتها ذبح می نمودن. اونا چون عبادتشان برای بتها بود، شتر می آوردن پیش روی بت ذبح می کردن و خون از او را در پاهای بت می زدن. این کار امروز مردم مسلمان در پیش روی عروس می کنن. مرغ میارن ذبحش می کنن زیر پای عروس و خونش چی می کنن؟ در پاهای عروس میزنن. اما عادات قدیم بتپرستی و شکل رواج تو مانده. بسیاری وقتا همی عبادت به عادت تبدیل میشه. عبادت های مجوسیت، عبادت های نصرانیت، عبادت های جاهلیت، این بین مردم عادت میشه. وقتی که عادت شد، باز بسیاری مردم به حساب فرهنگ و عادت تو عبادت چی میکنن؟ انجام میده. باز میگی خب فرهنگ ماست. اینال فرهنگی که مبدل از عادت باشه، این باید انسان ترک بکنه. بسیاری فرهنگ‌ها در بین ما و شما از بت پرستا و از آتش پرستا مانده. حالا ما و شما چرا شمع در میتیم در زیارت ها؟ به خاطر که شمع در دادن در زیارت ها و در قبرها این عادت آتش پرستا بود و در اینجا چندین سال پیش بت پرستی و آتش پرستی بوده، اونم به یک عادت مبدل شده. حالا اگر سالگرد را میگیرن در سالگرد هم سر کیکا چی را میمانن؟ شمع را در میتن. در المپیا چرا نشانش آتش است؟ به خاطر که اساسگذار از اونم مردم های آتش پرست هستند و بت پرست هستند. پس اینال انسان مسلمان او عبادت هایی که به عادت تبدیل شده و از ادیان دیگه برای ما و شما انتقال شده باید بسیار محتاط باشه و رو ترک بکنه. بعضی عادت های دیگه است که او به حساب جوانمردی و به حساب شجاعت است، مثلا اکرام مهمان، یار اسلام هم تایید کرد در بین عرب ها بود، لکن بعضی از عادات دیگه بود که او از عبادت های مجوسیت و مثلا از آتش پرستا و از بت پرستا و از اینا مانده بود. رسول الله هم کل از اونا را از بین برد. یکی از عادت ها امی ذبح کردن حیوان و پرنده در مقابل مخلوقات است که در ادیان دیگه
در بت پرستی و داتش پرستی دیا هست. ما تو که مسلمان هستیم عقیده داریم که ذبح کردن حیوان عبادت است و عبادت خاص به نام الله میشه و به طرف قبله میشه. اگر یک کس نام الله را گرفت لکن پرنده را یا حیوان در زیر پای یک مخلوق ذبح کرد، این در عبادت الله چی کرده؟ شریک کرده. اینی مشکل داره. پس دو قسم ذبح هست، یکی ذبح توحیدی و یکی هم ذبح شرکی هست. در صحیح مسلم در حدیث 3657 روایت است که ابو طفیل عامر ابن وائل رضی الله عنه میگه که من در نزد علی ابن ابی طالب رضی الله عنه بودم. میگه پیش حضرت علی رضی الله عنه شیشته بودم که شخصی آمد و گفت رسول الله صلی الله علیه و سلم برای تو چی سخنانی را مخفیانه میگفت؟ بعضی کسات فکر میکردن که رسول الله صلی الله علیه و سلم بعضی گپا را پت به کی گفته؟ به علی رضی الله عنه گفته. میگی آمد برازی گفت که علی رضی الله عنه رسول الله به تو کدام گپا را تو مخفی گفته؟ امورم تو خفه کرده برای ما بگو. علی رضی الله تعالی عنه میگه غضبناک شد و گفت رسول الله صلی الله علیه و سلم چنین نبود که سخنان را برای من مخفیانه بگوید و از دیگران پنهان کند. میگه حضرت علی رضی الله تعالی عنه یادت رسول الله صلی الله علیه و سلم یادت نداشت. چرا دین که هست بر کل بشریت است. وقتی که یک حکم دینی هست الله سبحانه و تعالی به رسول الله صلی الله علیه و سلم گفته که تبلیغ بکن آنچه که بر تو نازل میشه، برای مردم برسون. اوتو نیست که برای بگو برای زو نگو. اوتو شده که مثلا رسول الله صلی الله علیه و سلم درس میداده، یک صحابی در درسش نبودن لکن دیگه صحابه بودن، یا در یک جای یک عمل کرده دیگه ندیدن لکن برای زو نفر حتی به مو شخص گفته که بلغوا عنی ولو آیه، حتی اگر یک نشانه هم باشه از ما به مردم چی کنن؟ برسانین. پس علی رضی الله تعالی عنه بالای شخصی که تو یک سوال کرد که رسول الله صلی الله علیه و تو کدام گپا را مخفیانه گفت، غضبناک شد و گفت که رسول الله صلی الله علیه و سلم چنین نبود که سخنانی را برای من مخفیانه بگوید و از دیگران پنهان کند. و تو نمیشد که دین برازی بگو که برای دیگر نگونید. وقتی که گپ دین است باید عام برای کلی گفته شود و شما که شنیدین باید برای دیگران برسانید. مگر این که او برای من این حدیث را بیان نمود. میگه بله اگر حدیث را که بر من بیان کرده او احادیث میخوایی من برات میگم، اما مخفی نبوده، دیگران هم شنیدن ما هم شنیدیم. اینی حدیث بر من میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان کرده که ما شنیدیم که الله کسی را که پدرش حدیث را بیان نمود که الله صلی الله علیه و سلم 4 کس لعنت کرده. 4 کس اینجا میگه الله سبحانه و تعالی لعنت میکنه کسی که پدر خود لعنت میکنه. پدر خود چه قسم لعنت میکنه؟ پدر یک کس را دشنام میته و اون پدر زیر دشنام میته. این قسم هم میشه. بعضی کسا مستقیما پدر خود دشنام میته و بیادبی میکنه. این حال کسی که در مقابل پدر خود بیادبی میکنه الله بالای از لعنت میفرستن. و لعنت علما چی میگن؟ میگن اللعن الطرد من رحمت الله. لعنت چی است؟ راندن یک کس است از رحمت الله. وقتی که یک کس میگه لعنت سر تو باد یعنی رحمت الله سر تو قطع شود و تو دوزخی شوی و جنت بالای تو نباشه. بزرگترین رحمت الله چی است؟ جنت الله هست. یعنی برای میگه که الله تو را بی ایمان و بی دین از دنیا ببره. از این خاطر علما میگه حتی لعنت کردن کافر زنده اجازه نیست. مسلمان خود نیست حتی کافر که زندان باشه لعنت نگویشه، بلکه مشخصا یک آدم کافر مشخص لعنت نگو، بگه الله هدایتش کنه. چرا الرضا بالکفر کفر، رضایت به کفر چیست؟ کفر است. از این خاطر آدم باید راضی نباشه که نمی کافر بمره، برش بگه که الله هدایتش کنه. باز که مردار شد و دشمن الله و رسولش بود، باز او چی است؟ رسول. یا کدام کافره که کفرش مثل ابو جهل وارد بوده باشه، این حال باز شده. منتها علما میگن که باید کافر زنده را احتیاط بکنین، حتی کافر زنده را لعنت نکنین. چرا اکثر زنا میگه در دوزخ هست؟ یکی از دلایلی که رسول الله صلی الله علیه و سلم برای خانم‌ها گفت اکثر شما را میریم دوزخ هستین. بسیار زیاد زنها بودن ولی خانم‌ها پرسان کردن، صحابیات بسیار شخصیت‌های خوب بودن. گفتن یا رسول الله صلی الله علیه و سلم چی اشتباه کردن مثلا خانم‌ها؟ گفت یا 2 عیب دارن. یک عیبشون این است که شوهرش هر قدر برش خدمت کنه دیگه روز باز میگه ای مردک تو هیچ چیز نکردی، تمام روز خو میکردی فاجعه میکشیدی، یک روزم برای من کالای سی نبود. یا دیگه گپی میذاره یا میگه که اوه تفلکای خورد دو میزنن لعنت میگیرن.
یعنی دخترها اکثرا ببین میگه به پدرت نالت بده، نالتشان همون لعنت از دیگه. خب منتها حرفاش پس پیش بردن اصلش لعنت است، بازی نالت میگه. این حال اینیه. پس چرا شما باید اطفال خرد معصومه لعنت نگویید؟ پس گفت رسول الله صلی الله علیه و که الله 4 کس از رحمت خود یعنی لعنت کرده، که یعنی از رحمت خود را رانده است. 4 کس کدام کسا هستن؟ گفته کسی که پدرش را لعنت کنه الله را لعنت میکنه. دوم کسی که به نام غیر الله ذبح نماید. کسی که به نام غیر الله ذبح نماید. در حدیث این قسم آمده که الله سبحانه و تعالی این 4 کلمات را نگفته. در حدیث هم تو گفته که الله سبحانه و تعالی لعنت کرده کسی را که پدرش را لعنت کنه، کسی که به نام غیر الله ذبح نماید. 2 بدعتکاری را جای دهد. کسی که یک بدعتکار را در خانه خود جای میده، میفهمه که نفر خوب بدعتکار است، مثلا در بدعت ها مبتلا هست و مردم هم چی است، تو که بدعتکار را در خانه جای میتی، مردم میگه که این سبحان الله این جای داد، حتما یه آدم خوب صحیح هست، انسان که در خانه فلانی رفت نان داد شب دادش این است. کسی که بدعتکاری را در خانه خود جای دهد. و 4 کسی که نشانه های زمین تغییر میده. مثلا در اطراف پلوان هر کس معلومه است، یک کس شو میه اما پلوانه کسی رو چی میکنه؟ 2 3 پیش میاره، زمین از رو در زمین خود چی میکنه؟ داخل میکنه. او را هم الله میگه لعنت کرده. یعنی 4 کار زشت است. پس در این حدیث شریف شاهده که ما و شما دلیل ما و شما چی است که یکی از امی اشخاص که لعنت شده کدام مردم ها هستن؟ کسی که ذبح به غیر الله میکنه. چی غیر الله عروس باشه، چی غیر الله بت باشه، چی غیر الله مثلا قبر باشه یا زیارت باشه یا شخص باشه یا هر کسی باشه، این حال الله اونا رو چی میکنه؟ لعنت میکنه. متوجه شدین؟